أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على جميع الأنبياء والمرسلين والأئمة الهداة المهديين وفاطمة الزهراء سلام الله عليها وعليهم أجمعين. بهم نتولى ومن أعدائهم نتبرأ إلى الله. مقدم شما فریختگان علمای نامآور هند و صاحبان مقال و مقالت را گرامی بدارید و از برگزار کنندگان این کنفرانس عمیق علمی حق شناسی میکنیم و از همه بزرگان و نامآورانی که در ایراد مقال یا ارائه مقالت بر وزن علمی این کنفرانس افزودند و می‌افزایند حق شناسی میکنیم. از ذات اقدس اله مسئلت میکنیم جهان بشریت را عموماً و مردان و زنان حوزه‌های اسلامی خصوصاً مردم گرانقدر هند بالاخص همه را مورد عنایت اهل بیت علیهم السلام قرار بده. محور این کنفرانس جریان نهج البلاغه از منظر جهان اسلام و مسلمین است. نهج البلاغه تالی تل قرآن کریم است، زیرا وجود مبارک امیرالمؤمنین تالی تل رسول اکرم است، یعنی اولین شاگرد پیغمبر علی بن ابی طالب است. راز این که علی بن ابی طالب بهترین سخنگوی قرآن کریم است آن است که در مکتب وحی بار آمده است و قرآن را غیر از انسان‌های کامل معصوم از کنه اونها خبر نیست و وجود مبارک امیر مؤمنان این چنین است. امیر مؤمنان خودش رو خوب معرفی کرد. در سایه معرفی پیغمبر شناخته شد و قرآن را به وسیله پیغمبر معرفی کرد. این سه فصل در کنار هم است. خودش رو معرفی کرد، گفت انا آیت النبوة، من معجزه پیغمبرم، زیرا معجزه آن است که اگر همه بشر جمع بشوند نمیتوانند مثل او بیاورند. علی بن ابی طالب معجزه پیغمبر است، یعنی همه مردم جهان جمع بشوند هیچ کس همانند امیر مؤمنان علیه السلام نیست که بگوید سلونی قبل ان تفقدونی. آنچنان نامآور است که به جهانیان خطاب کرد و اعلام میکند که هر چی میخواهید از من بپرسید، من از غیب و شهود باخبرم، من از ظاهر و باطن مستحضرم. فرمود آنچه میخواهید از من بپرسید. تا کنون کسی به این شجاعت و شهامت نیامده. فرمود همانطوری که همه شما جمع بشید نمیتوانید مثل قرآن بیاورید، همه مردم جهان جمع بشوند نمیتوانند مثل علی بن ابی طالب تربیت کنند. من معجزم یک، معجزه پیغمبرم دو. او قرآن آورد، او ادعای نبوت کرد، او عنوان پیامبری داعیه داشت و من معجزه اویم و شاهد صدق اویم. البته ادله فراوانی است بر نبوت پیامبر، معجزات فراوانی است بر او، ولی امیرالمؤمنین فرموده که از معجزات پیغمبر منم، یکی از ادله نبوت پیغمبر منم. و این را در نهج البلاغه به مقدار جزئی میتوان کشف کرد و این کتاب شریف تمام نهج البلاغه را بزرگان علم و ادب عموماً
و بزرگان هند خصوصا بررسی کند تا خطبه های نورانی اون حضرت، نامه های نورانی اون حضرت، ادعیه نورانی اون حضرت، توصیه های نورانی اون حضرت کاملا روشن بشود. خود نهج البلاغه این مقدار کوتاهی از جلال و شکوه امیر المؤمنین را بیان کرده است. وجود مبارک امیر المؤمنین خود را معرفی کرد. فقل ینحدر عن السیل ولا یرقی الی الطیر. شما در منطقه هاتون سلسله جبالی دارید، بعضی از کوهها خیلی مرتفع که از اونجا سیل جاری می شود و کمتر پرنده‌ای به اوج اون قله ها بار می یابد. فقط من اون قله رفیع و بلندی هستم که هر وقت بارون بیاید از اونجا سیل سرازیر می شود یک و هیچ پرنده قدرت رسیدن به اونجا رو ندارد. دو ینحدر عن السیل ولا یرقی الی الطیر. تنها نهج البلاغه نیست، تفسیرهایی که از اون حضرت رسیده است این. البته مجموع اینها را تا حدودی میتوان در کتاب شریف تمام نهج البلاغه یافت که حتما بزرگان و خردمندان هند به سراغ این کتاب شریف رفته و میروند. بنابراین کار اصلی و معرفی اصلی حضرت این است که او خود را به عنوان معجزه پیامبر معرفی کرد. مطلب دوم آن است که یک بیان ابتکاری در سخنان نورانی امیرالمؤمنین هست که فرمود پیامبر خود مفسر خودش است. کلمات الهی خود مفسر خودشون هستند. این تفسیر قرآن به قرآن، تفسیر کلمات نورانی پیامبر با همون کلمات، تفسیر کلام خدا با خدا، این به صورت شفاف در بیان نورانی امیرالمؤمنین سلام الله علیه آمده که حضرت علی در وصف پیامبر علیه السلام فرمود پیامبر کسی است که المعدل الحق بالحق، یعنی او حق را با حق تفسیر کرد، حق را با باطل، حق را با متشابه، حق را با غیر حق تفسیر نکرده است. هر مطالب دقیقی را با همسان اونها از مطالب دقیق تفسیر کرد. آیات قرآن را به کمک آیات دیگر تفسیر کرد. این تفسیر آیه به آیه، تفسیر حدیث به حدیث، تفسیر خودی از همین بیان نورانی حضرت نشأت میگیرد که حضرت بر پیامبر که درود میفرستد الخاتم لما سبق الفاتح لما قلب و از بعد المعدل الحق بالحق، حق را با خود حق تفسیر کرد، حق را با خود حق تبیین کرد، حق را با خود حق توضیح داد، از بیگانه کمک نگرفت، از خود قرآن مدد گرفت، آیاتی قرآن را روشن کرد. بنابراین مثل علی ابن ابی طالب کسی نیست چون او معجزه پیامبر است. بعد خودش هم کاملا بیان کرد، فرمود به این که اون قدرت را که من دارم در دیگری مشاهده نمی شود. من کل جهان را بررسی کردم، هم آیات آسمانی را هم آیات زمینی را، و دوران حکومت را هم پشت سر گذاشت، دوران تحقیقات علمی را پشت سر گذاشت، دوران مبارزات سیاسی را پشت سر گذاشت، همه اینها را پشت سر گذاشت و الان به عنوان کارآمدترین رهبران جهان خودش معرفی میکند که من اینها را به خوبی برای شما توضیح دادم. وقتی خواست مسئله توحید را تشریح کند، ذات اقدس اله را به عنوان ازلیت و به عنوان ابدیت معرفی کرده. یه بیانی را مرحوم کلینی رضوان الله تعالی علیه در جلد اول اصول کافی دارد. میگوید علی ابن ابی طالب یه خطبه‌ای دارد که اگر همه جمع بشوند و در بین آنها پیامبری نباشد، احدی نمیتواند مثل این سخن بگوید. و بود علی ابن ابی طالب جهان را این چنین معرفی کرد:
که شبهه جدایی کرد. برخی ها درباره اصل خلقت عالم شبهه دارند. میگن خدا اگر عالم رو خلق کرد یا من شی خلق کرد یا من لا شی. اگر خدا جهان را من شی خلق کرده باشد پس معلوم می شود قبلا اشیایی بوده و خداوند اینها رو جمع کرده به صورت آسمان و زمین در آورده و مانند داد. اگر بگه من شی خلق کرد من لا شی خلق کرد، لا شی که عدم است، از عدم که نمی شود عالم ساخت. پس اصل خلقت الهی معاذالله زیر سواله که اصلا ممکن نیست خدا جهان را خلق کرده باشد. جهان خالقی ندارد، آفریدگاری ندارد. زیرا اگر خدا خالق جهان باشد جهان را یا از چیزی ساخت، یعنی اونها رو جمع کرد به صورت آسمان در آورد، یا از لاشی ساخت. بالاخره جهان از چی ساخته شد؟ اگر بگیم من شی پس قبلا چیزایی بود و خدا اینا رو جمع کرد به صورت آسمان زمین در آورد. و اگر بگیم من لاشی، لاشی که عدم است، از عدم که نمیشه چیزی جمع کرد و خارج از دو نقیض هم که ممکن نیست. لذا این شبهه را پیشینیان بازگو میکردن و فکر میکردن که این شبهه جواب نداره. اما ورود مبارک امیرالمؤمنین سلام الله علیه در یک جمله کوتاه عمیق عریق علمی به این شبهه پاسخ داده است و مرحوم کلینی این را در کتاب شریف اصول کافی آورده و این است که فرمود نقیض من شی لا من شی است، نه من لا شی. اینجا چند مطلب است. یکی اصل تناقض اصلی است حق و تخلف ناپذیر. مطلب دوم آن است که نقیض من شی لا من شی است، نه من لا شی. چون من لا شی مثل من شی امر وجودی است و دو امر وجودی نقیض هم نیستند. پس نقیض من شی لا من شی است، یعنی جهان را یا از چیزی خلق کرد یا ابداعی است، از چیزی خلق نکرده است. بیان نورانی حضرت امیر در این خطبه آن است که خدای سبحان جهان را لا من شی خلق کرد، یعنی از چیزی نیافرید، جز ابداعیات است. خود خدا ابداع کرده. مشابه این در خطبه نورانی فاطمه سلام الله علیها آمده. این دقت را هم فاطمه زهرا سلام الله علیها دارد، حوالید مبارک امیرالمؤمنین. اگر این راه پیدا شد که حق را با حق باید تشخیص داد، خودش می شود محقق و متحقق. لذا هم در وصف علی ابن ابی طالب آمده است که او میزان اعمال است و صراط مستقیم است. هم راه علی ابن ابی طالب جداگانه نیست، هم او طریق اسلام است، هم میزان اسلام است. میزان الاسلام و المسلمین است. وقتی مسئله دستگاه فکری اسلام یکی پس از دیگری کار افتاد و راه افتاد، اونگاه مشخص شد که چی برابر حقانیت است، به چی زمین ساز اسلام است، به چی کتاب اسلامی است. بنابراین وجود مبارک امیرالمؤمنین این قسم حقیقت را داشت که بفرماید از من حقیقت می آید، لذا هیچ کس نمی تواند من درک کند خوبی. من اون اسوه‌ای هستم که در بالاترین نقطه قرار دارم و هیچ ممکن نیست موجودی همانند من باشد. من عین الله هم، من وجه الله هم، از این تعبیرات بلند که همه اینها ناظر به مقام امکان است، مقام فعل ذات اقدسی اله است. وجود بارگی هست امیر همه این مراحل را هم عملا پشت سر گذاشته است و خدای سبحان آیاتی در قرآن دارد که نمونه‌های کاملی مصداق اون آیه هستند. قرآن شریف هم مسئله عدالت و عادل را معرفی کرده است که ان الله یأمر بالعدل و الاحسان، هم مسئله این که خودتون قائم به قسط باشید رو معرفی کرد و سرانجام
قوام بالقسط هم باشید معرفی کرد. خب بین قوام بالقسط با قائم بالقسط با میزان الاعمال بودن خیلی فرق است. حضرت من جز کسانی هستم که قوامین بالقسط. قوامین بالقسط یعنی یه عدل مجسم، یه عدل موسط. خیلی است. هم در مسئله امامت جمعه و جماعت قوام بالقسط بود، هم در مسائل حکومتی قوام بالقسط بود. بنابراین پیشنهادم بعد عرض ارادت به پیشگاه همه محققانی که درباره کتاب و سنت الهی نوشته ها دارن تحقیق دارن، اینی که درباره حضرت امیر سلام الله علیه خوب بیندیشید. اون نهج البلاغه قبلی یک بضعه ای از نهج البلاغه فعلی است. بضعة من، این یک گوشه است از نهج البلاغه. امیدواریم ذات اقدس اله از همه محققان بپذیرد و توفیق ارائه مطالب برتر و بهتر را به همه شما عطا کند و از برگزار کنندگان این محفل عظیم حق شناسی میکنیم. غفر الله لنا و لکم و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.